اینجا تیم چیه زنی بیمت بو بشی خواهشت کنم بشی خواهشت کنم بشی اصلا این رسم نیستو من تنونی من چند سال تیم من هر شوردی هیت بو سیت باز این رسم مالیت بگوی هرچی این رسم مال گفته رسم مال گفته اذیت نیست بخواد رسم نیستو رسم نیستو وردی کلامه رسم تی ولیه تی پوچیه من چه یا ایمانا پندیدی وردی کلامه وردی از هم خیلی بیان هی رسم نیستو اصلا رسم نی هرچه بیوا باست قشنگ فکرت که بو اسماعیل بذار واس که بیا اسماعیل بذار واس که بیا وازش کن بذار واس که بیا Vazgeç bir tane. Bana açıyor. Çok seviyorum. Buenas noches, Ismail. Onu verir misin? Bir daha da böyle. چی بریم روستا به اون ادایی بیاری Bunu بیار میرو؟ آه نه سیچه؟ تا باش صحبت کنیم سینمی قضیه سیچ بگوی باش بگوی زنی خیلی ترسی بیار باره یا ما برم مورد
اونو علاوه پیشنهادی گنجش بزنیم یا نه بره بیارش و زنگ نیا تا بریم و زینه بگو نهار یه نهار یا ما کنه تستون نیم ساعت برم روستا وردا بیارش و من این دختره بخوام چند پاچنی کنم تو بی بهترین فکری تا وش بگویم آقا روسی کنی یا نه چی نظر نزدم زنامونی زینمه آخ تخشت با اون زمسونه خشمی آخه به او هم گناه دارد باید یه همدمی داشته بود بدی به اون خموی گید زده میره بگم از طبق سنتل روسی چه دمه زن نیستون و بعد همه سال شاید هم بگیستون بره بیارش تو بره بیارش تا ما و زینب هم بگی نهار اما آقا کو تا بیاد تیمون نهار بره خداحافظ یه کار واجبی داری هر اتفاقی افتاد زنگ دیگه باشد نگوی خیلی بگی یه کار واجبی مجربا داره سیش نگوی جریان هست تا بیا امیر خمش بگم خب بره خداحافظ زنگ دیگه باش بره
زینب مجتبی اسماعیل فرستام را روستا بمونه بیاره بوتنا فرستامش را روستا بمونه بیاره خب باید باش صحبت کنیم منیم راضی بود 13 به نظرت باش یا؟ نه گفتم اسماعیل جریان سیش مگو گفتم فقط روی کار واجبیت داریم در مورد این مسائل بیرون یکی باش بیا خیلی غیر ممکنه هیچ بخواه بیاری درباره یه صحبت کنیم آروم بشینه ای رو بیشتر غیر ممکنه اصلا که بخوایم باش حرف بزنیم بجای اینکه میره نبود طوری نیت همیره باید باشه ما نبینه حالا در باید صحبت نهار درست کردی و از گفتم برسی نهار بیارشه بیرون نهار درسته تا بیان حالا چوش گفتی برا بیارشه به نظر تو این فکر خوبی نیخواهیم تنها تصمیم بگیرم زینب میخوام به تو مشورت بخوام به نظر تو این فکر که میکنم خوب یا نه از طرفی خوبه که بخیم دوباره سنت سکنی کنیم این رسمت کم رنگی بود و از طرفی هم که قبول کنن سخته خمود آخر روستامون رسم داریم که وقتی یه چیز زنشی میره یه حق نار زن بسونه یا یکی میرشی میره دق نار عروسی کنه حتی اگه جوون بود و تا آخر عمرش خشت نازندگی خیلی بده آدم تنهایی خمو هم که عروسی کردیم تو میگه روستاده بیم یا روستاده بیم ما روستالمو این قانون بی که حتی باید یه زنی من روستا خشو با روستال خشو عروسی کنیم یه ترسیم ورداریم رسم ورداشت از تلاش کنیم به او خوش بخواه این رسم میتونیم تغییر دیم به اون الان درسته زینش مرده ولی چه گناهی داره 20 سال پیش تا حالا چه گناهی داره که زن نهاشته بود واقعا که بخوایم این رسم تغییر بدیم خیلی خوب که رسم واقعا یه آدمی خشته نابقیه عمرش بگذرونه سیته و یک مونه با اون تفکر خمونه ناره خمود زمون بیریم اون نسل پیره راضی کردنشو خیلی سخته خیلی سخته موت هم دیره خاصی بجه اونو شاید یکم مقاومت کنه کاملا حرف درستی ولی باید واسیم تا بیا قشنگ در روی صحبت کنیم توی داری چی بروزی بخواییم تا بخوام بیام؟ نه توی اوه خونو چند لحظه سر کن
هر 3 سال هی فکر کنم کارم درست یا نه منتظر اسماعیل هم حسمونم بویا یا نه نظر ما بود باش نیم تو خیلی آدم سرسختی به نظر ما باش یا یعنی چون شناختمش داخل این مدت خیلی آدم سرسختی خیلی سخت رامی بود حالا تو پشت اون بو مثل میشه خب من فقط دلم و تو گرم دلم و تو اسماعیل گرم فقط مخصوصا تو باشی ما هر کاری رو دست مو بر بیاد خب باش اونو خوشو با تلاش کنم لازم فکر کنی هوا سرد سب کتم که تو بیارم یعنی موافقتی کنه دوباره به اون موافقت کنه دوست زنم موافقت نکنه دوباره نه خیلی سخت موافقتی کنه چون دوتاش و تنهایی دارم خیلی خوب که یکم اعصاب شو آروم بوی چون ده کار خمون ناره به طابلن داخل فابیان تا فعلا احساسه خوبت کن والا سوز زینب چه؟ خود دلنسه کنی چیه؟ اسماعیل به اون اوردی بیارش این بخر تا وردمه بتا به او بیا بالا تو ماشینه اسماعیل ماشین با بذار دور باش به او بیا بالا همین تو دینا بسیکنی برونیا سه پیما های کن فراری کنیا یه کاری اداری این دفتنی خیم زربز کنی سلام خوش اومد سلام بو بیا توی کاری اداری کارت ادا بیا داخل بیا داخل بفرم جفته تو درام این دفتنی خیم باز زربز کنی آخه بام بیه بریم و دوی هم بونیم نیبوش واسه تصمیم پذیرفتید میخوام دوره برونه به اون چی؟ ما خموی فکری داریم دوباره بحث بستر رو چی نه زینبه؟ پسه خیلی چی کنیم؟ فعلا بشی یه توی بخیر بیشتر توی بخیریم نهارم قشنگ بخیریم نمیرو حالی خوبی چیزی غذا راستی کنم ما چیزی راست کنیش وقتی هفته یه بلا دیدید یا داره لیانمون رو بیارم بوپا به مال خودت می کار انجام میدی نه تو چومه باید دوری فرار چرده من روستای مردم من این روستای گیر افتادم سیت چنایی زنی خیلی سالتی پرسی ایمان تو به اونی دید موسیقی سوز فینه که ایمان سنگ دیدیم عدلی صوت سیتی بری سه کاره چی با اوزون خود یه روزومه میره قشنگ تایی بشیم میخواییم در مورد یه حرفی باید صحبت حرف تو چونه یه روزن چوابی یه روزن چوابی هی جپمون بزن نرفیمون بکن تو خیلی سیمه نگفتی حرف تو چونه
این کار داریم کار داریم. خب باشه تا یه توی بخریم چشم تا توی بخریم قشنگ باید صحبت. تصمیم تو یه چه خیلی دوره بزی کنیم رونه با اصلا بس نه در مورد مجتبی بس در مورد نه زینب نی، در مورد من هم نی، در مورد خطه. خب کمک نکن. زینب توی برو تا بو بخیر. بو ما بسبیم که دوی ما رحمت خواه. دوی ما خوبی یا نه؟ چش بیش نه خوبی. اسمان دیدم خوبم خوبتر. او نه تو بعد دوی ما به نظرم زندگی ناش همیشه عذابی چون واقعا یا هر کبوی آمی نیاز همدمی داره. یه توی بخواه بوی توی بخواه فیلن. توی بخواه فیلن. بسم الله بفرم. هیگون چه شاید منه رانیاتی کنی نگون چی یعنی به چه سال هیگون چه بگو یه توی بخواه بو هیچ فیلن توی بخواه فیلن هیچ نیگو فعلا که آروم و میل نشسته سوی بخست زامون ما آمد خانه ها نزدیک تکنه راست بگو بدی من خان خد من محله ما چمیان نیانو رو تا من اینا ولی مردم ده چه نایه زنی نه توی تو کار حرف مردم ناش تو ولی سه جو تا هم ولی سه برداشت آوردی سیاه از اومن هجری کنن های یعنی فلان سنه تا کرداری تو آبی اینو همه کردن منی همی روستا زنی سه غیر تا کرتت وریسان های میخوام برم یه روستای ده و میخوام برم این روستا بو الان قضیه نه ما در میونه نه اسماعیل نه زینب هیچ کار قضیه ما ناشته ما اصلا یه حرف چی خیمت بزنیم زمین تا آسمون با این به اصل فرق دار یه توی بخواد تاسید بگم یه توی بخواد بسم الله یه توی بخواد منی خرم سیتنی خیلی توی ما بخیر بو بخیر شاد خیلی دلان چردن توی هروم چیرم ما بخیر ما هیچ کاری نکنیم بو یه تنی که ایمان زد ریدی ایمان راحت زنده مونه کنه کار کسی دارنه الله برای اعتماد هرچی گفتن خیلی راحت زندگی کنی بیار زندگی کوزینه کرد لباست شور راحت کار تیر انجام میده ایر خود من باخسی خود با درخت دی جاید و سیدیری زندگی تا سر بود بو حرف دیدیون تفاوی ناری میخوام فکری دارم یه توی بخواه بو حرف مردم ویل کو هرچی بو کورنت مهمتره حرف مردم نباسید مهم باید 100 سال پشت در پشت این رسم هیچ تنشنو برای تو هریسا اومد این کار کرده بازی هر چی جوونه زین مکو از کرو دوار هر چی هنگه من مثل که فلونی خوام فرار کنم مثل که جای را خود کشی کنم فراری کنم باید بری یه روستای ده با او زمان سواد الان نداشتن الان هر چی ترسی خوش تصمیم بگیره الان دنیا خیلی پیشرفته و آبیره نیبو به توی خریدم نه با لا زینم شو زینم صرفا نفکش تا یه دامنون بخیلی تیرک بو بسته صرفا بخریم میتونم بخریم بیاو یه دامتیمون بخوا بیاو نون تونه بخریم نیخرم رفتم ماشین از اینا دون اومد بشی دامون خیلی اسماعیلی پرسید بو بیاو دامت صرفا دامت بخوا اصرار ما که نیخرم تعالی نمید بخریم بخریم جب تونه بزنی خوام برسون برای زینم قشنگ سب کتابه و عروفش
با پرویه سر صرفه بیا اما نوش بیا اینا جونتون کردم نهارتونه ایتونتونه عصرونتونه پس اینا بیخ نونتونه خیلی مو من بی دنبال تو انده غاز این غذا اون بخری خدا خداتونم خیلی لیز بازی به چی من تیش زینه بفرم بیرون ما بخواه نوش جونه بخری نونتونم خیلی با بیا سر صرفه نونتونم خیلی جبتونم زنی من خواستم بگون چه خواهم برم میخوایی لقمه نه اینا بیا اما یه لقمه بخیر چطور؟ روزون خود لقمه بخواه من نور خردم سی رو چه خردی؟ تو که هیچ ناری که غذا سی درست کنی با بیا سر هرچی صرفه برای چند سال چی خردم همین یه روزه چیشه نار که همین چند ساله ایگو الاخ باوی تو نیبو بیا سر صرفه یه لقمه غذا بخیر بای ما روزون خود لقمه غذا بخواه میام به رمضان من بشه لقمه غذا بخواه نون مخردمه با بشی خیلی چه کنی؟ اما بشی یه لقمه بشینی نون غذا تونم خری من بخور. نون خردمه نیترم خرد سغذا تاونی آخه برای کلو هیزا من ایرم منی باق جرده یا جرده میام کاملا جب تو چنه خب نره جای دنون نیخی واسطا نه، هیچ. نیخی واسی داخل همیر بشی تا هیزا اینا نیره همیری آسان سری توی خب همیر بشی تا بیر ساش کن هر کاری که این غذا نیخ یه لقمه هم نخواه ناراحتم خب من خیلی ناراحت از من جدی میقبل لا هیچی باش حرف بزنیم من استوری کنم خیلی درستان با خرد بزن یه قاشق بیا زینب دست در نکنه خیلی خوش میزنی نوش جون ولی به اون شنگنم حسن یه طوری بیا بکن قشنگ زینب. غذا بخیر آه تی وسیلی بدلم کتامو بیا باش بو ای فکر چی کنی؟ فکر تا کنو چی اومه نزه بغل می یا اونه و منی یا برن بس بعدی چلام هیچ جایی نه فضا آزاد درخت باغ زنجر همه چه راحت تیره زندگی کنی هوا آزاد همه روستا چه سو hangi sene ya rusta ya ba fa چیزی نه گازشون نه چیزی نه بازشون همون میره و روستا دستی من روستا هم نواسید من روستا چه دل چه دومه من و روستا در اومه من با دا سرنوشت هر چه طوری ما سرنوشت مخوی با خب جپه چی بی جپه همون جپ چه واسه که یعنی دوره بزیکنی برای نه به او کار زینب ناشته بود کار زینب دار خدا خیلی چی کنی هی بیا هی بیا هر چی
نونم دلم نونم بگیمش یا نگیمش. خب میترسم یه حرفی که میخوام بزنم و از بر بخریم دوباره هم وریسی و قارغیر لاچلیچ. ولی این کاری که میخوام انجام بدم خیلی به نفت. که چه؟ به تابرین داخل که اسماعیل همون رو بود که در حضور همه مو بگمش. به تابرین داخل خون اسماعیل های همه اون جبهه که به اسماعیل زنه آخه نیا نگشون اسماعیل خب بیاد خدا اون جبهه که مشون زنه اون جبهه نجد همون جبهه نه ها بگوش نه اصلا این حرف با تمام حرفل مو ذره مو بسل مو فرق داد. بیا داخل بشی. با به داخل بفرم. بیا داخل بیا بشی. بفرم. ناموسا بیا. زنه اینی به تو بیارم موجه بله. یه بتبزای خامره خب بشی با سبانی ما بشی الان گیمش. با هممون نشستیم ایما تصمیم میگیره. الان ایما نزدیک سال قبل 15 سال قبل دوی ما رحمت خبره که هم وزای دوی بی سیمو هم وزای به او ایما هیچ وقت نیت این زحمت فراموش کنید و ایسم مرد چه به درسی های ناراحتی ما تونه خیلی دوست داریم به او دونی منی 15 سال خیلی زد چشی هم نه همدم سی داشتی نه زن سی داشتی خیلی زد چشی الان درست شاید بیا ایمان اذیت کنی ولی من هیچ وقت او زحمت هیچ قبلا سیم چشیدی هیچ وقت نیترم به آن بودش ایسی ایمان نشستیم یا تصمیم میگیرفتیم که ارت موافق بود ده باید چطوری سل کنیم نباید سید مهیم ایمان تصمیم گرفتیم که یه زنی بریم تو بو بشی خواهشت کنم بشی خواهشت کنم بشی خواهشت کنم بشی دونی چند ساله که همیشه بگی 20 تا 30 تا من همین روستا خبو کلن بیوه و هم یکی میرش مرده یه چیزی نش مرده یکی اصلا این رسم نیستو من تنونی من چند سال ته دونو می رسمنی همین رسم موزینه بچه روسو چه هر نبی که برای روستای دزن بسو حتی گفتی مده یاسم تاتم بیه تصمیم سیم بجری و تصمیم سیم بجری ها ولی با گفتم این قبول میکنه سخته هده خون کمی دیگه 16 سال برم زن بسو خبر گفتی نشانی خیلی نمی صحبت تو نیاز به همدم داری الان یه 15 سال تو زن ناری بیشتر اینطوری که عصبانی آبیه بیشتر فشار مال همینه چه زن ناری چه زنتی زنی؟ چه زنتی زنی؟ گوشیت زوامد فعلا ولش کن جوابش مد ولش کن جوابش مد ولش کن اگر گوشی جری بیا تا یه زنی بریمید و مخمسر ایگو این جپا میو بالا باز من روستا همه جپا تخه برای کنی بو بیا براتون یه لحظه پیش تا می حرف اگر خیش یه دقیقه بشی میت ماشلی نهارم میت ماشلی نهار بو زن خودونو سیتر می. یه دقیقه بشی میتر. بو راست بشی یه دقیقه بو یه دقیقه بشی نمیدم تو هر چه برم زنیدم ما یه 15 سال نیترسم برم ها تا تو بیای تصمیم گرفتم سید بو قشنگ میشه تا باد صحبت کنی با سیکو ایمان تو با اون مونی دل موسیقی سوسه ویل کده بیا تا یه زنی بریمید راحت بیا این تیما زندگی کن کورو تیشا زندگی کنم ایشان زار خد توی سوهر بیتین همونو من روستا زندگی که هزا خد زندگی کن یه زنی بسو بو رسم نیستو من روستا من سرته هی بونه والا اگر خواهی کارا کنو خدا هستن نیل رو من روستا هستن بو ایمان من روستا ما تو نیاز داره یه همدمی داری تو نیاز داری یه زن بسونی خود حالا اینه چه دیبی فچ دیگه رسم نیستو از بازاری ما تا حالا رسم نیستو هرچه زنی مرزن نیستون هرچه میراش مرزن انده شینی کنی امور بو ویل یه بچه داشته بود 20 بچه داشت با او قریب یه حرفی زن یه حرفی زن آخر من هر شوردی هیت بو خواهشتی که این مره آیسه بیسی مدینه چه بره استباعت بیای مدینه چه مره ونی ترام بابا نه ترام بو من قولی دوم بیام تی خود زندگی کنم قشنگ تو چه یه شابرم باش حرف بزنین شاید من ابوم راضیم بو خواهشتی که بتازنی دی او بیو
بیا فکر کن سیکو خود بیا کم فکر کن من این فکر 15 سال 300 تا بازن داشته بود 300 تا باز این رسمال بگو هرچی این رسمال گفته رسومال با گفته خود اذیت کنیستی به خاطر یه رسمی به خاطر هرچی که 200 سال 300 سال پیش زیوابی نیترم بی پدر مادری سی خونده رانم تو یک کارش کردی بسه ایما بود سیکو هم روستا خمو هم بخیر روستا هم زن هستو چی میلاش مرده بود خب زن هستو چی میلاش مرده بود به خاطر این رسمت الکی چی نکرده بود گناه داره نه یه رسمه من روستای ما رسمه شاید یه روستای ده یه تورده بود بابا روستای خوی بیست مرة هزار تا مرة روستا فعلا منی تای چند تا بعد اما جای هسو که زن هسو چی 60 ساله خب با اصلا مرد هسو چی 60 این ساله رسمه 70 ساله ایرا زنی سونی من روستای میان نیست دونم تا اصلا این رسم من چی دار خوید از این فکر تا درجی این رسم کن اگر مثلا تو خود دوست داری زن بسون میگم رسم نیست که بسونیم انده هرچه بود خوش یشی بینه خب با معنی این رسمی که بسونی خب خودت میگو رسم اگر مجرم باز اینه به طلاق بده چطور باز هم بسون دی طلاقش یه خاطر طلاقش بده یه خیلی هیچ نیست هرچی هیچ چیو نیستو تم خب طلاقش بده تم طلاقش ببر- بده من همون روز باز ول که این رسمه ده بیا تا همی کاری چی گویم به هم تو به تنهایی داره هم زنده اید بهتری بود راحت زندگی کنی با خواهشت کنی شاخ تو دمونه ول کرده اینو بیا بیام رای چینا بازاری بیارین خب ایمان اون با اصلا خوبی نتاره خشی زندگی. اصلا نیم تی زندگی نه کنی من نه اصلا نه ما منتظریم این رسمال این سنتل برداشته بون تا بیم تیت قشنگ زندگی مونه بخوام این کارا کنم دلیل من رو روستا دباس بو ای اصاب خوردی تو ای عصبانیت تو همش مالی که تو یه همدمی ناری یه 15 سال تا الان بدون زن هی زندگی کنی بابا درد آوردی همین جپله هم بزنی از دوست من حال زیری به سر و درد اومد حالا نه حالت هیچ بر نابی اتفاقا حالت انگار خیلی خوبی بود هر زنی بسونی بری بشی نیترم بری بشی سر و درد اومد بیا بشی جون نره بیا بشی همه شیگو رسم سیکو این رسم وید کن بو بیا زنی بسون راحت زندگی کن فوقش و روستا ریوه در من اشکال داره با ایمانی گویم آقا اشکال داره آدم که از این چند ساله باوش چه هفت پشت من روستا زندگی کرده با قشنگ بره فکر سکن خب به هم و ما فکر کن هم مجتبا بخو قشنگ بره فکر کن بنا این هر حرف مردم نباسید مه بو ای خان و ای سنتل ویل کن سر محمد سی باید سر بیا با ویل کن آقا ایگون و اینه فیش مکن تو خود احتیاط خطا تو خیلی خاطر بقیه هی برینیم زندگی خود زندگی خطا خراب کنی تا بقیه داری تا رسم داری تو خود احتیاط یه نفر داری بات بو همدمت بو بقیه خود سید کنی نیترم رسمه بشنم نیترم ورد و نام او جپل چی مازه اگر گوشی جری همون کارا بکو مگم سی او جپل بسی چردی بدیم ما بیوره انگار بوسگو تو نه باید ما تموم تلاش میکنی تا ازنی بیم سال انده تلا بم تو خود سی خود تصمیم گرفتی داری سی تصمیم هم بگیری ها خود تصمیم بگیر لازم نیم تصمیم بگیرم من کو فکر بهتره من کو کار بهتره دوتاشا من یه کفت رازو من کوی سنجید داره رسم نیستو وردی کلامه سرش راست یه چی ولیه چی پوچیه زمانه پیشرفتی کنی هی طرز فکر جدید وسیله جدید همه چیز جدیدی بود تو دوباره هی جدید عقب بگو راست همه چیز دونیم زلمنی این فیلم لبینی همه چیز لبینی همش فیلمه اینو هم بیشتر زال همین رسم داد همش فیلم
با چیزا هیچ رسم ناره فقط همین چند تا روستا خمونه ول که بیا بزنید بسو راحت زندگی که بیا تیما زندگی کو بیام تو تیشاد ساعت کنم دونی چندی خوشحالی بویی ما شاستی نیای همون جاپل خب باش تو زن بسو ایما انت زندگی کنیم چه فرق داره ده همون باید زندگی کنیم باید زندگی کنی تقنامه دهی که اگر ای دوار من نیام بی دوار یا من با ول که اون نامه نه اگر بدان کنید اگر نامه ای بیره خان که ای همه قبولش داره نامه هم داد که اینه ده اذیت نیکنه بازم یا اذیت میکنه تو باید زن بسونی با هیچ راهی من دستیت نیبینم من نیترم تنها راه همینه نه با هر کاری که بگویی با اصلا نه ایشان اصلا این رم نشناسم من پاچی کنم که اصلا ما قبول نیکنیم ما نیتاییم به اونمون فراموش کنیم دیو فیچ کو برای بنا کنی برای دور برم برای تا بزنم برم برای اسماعیل بیو با تا خوش داده که با خوش تنها بو فیچ کنه اسماعیل بیو تا برای میرو خب میخوام هم بلد تیزه اسماعیل بیو دست کو بسیار لذت سگ منه چه ایمانا پندیدی اسماعیل الان 20 سالش نیکنه گوشیره چی ها مگه یا تا سید زن بس خودشی نره زن بسونی که یاری سر من او دو منیده و کار خوش در راه تابیه آیا چی دنم بیا این بچه آدم بشون نیست آدم بشون نیست اون اومده ایمانا پندیدون بیرون سری 50 ساله ای 60 ساله ای بیام گوشه اسماعیل مجاب گیرم مجاب کار خوش همه انجام گیرفت نیست کار یکی دنم یا انجام گیرفت اومد کنده های زندگی کنه فهم دوستان ویل که بیاد که ما زندگی اون نه موار همه چی نویل که بیاد بردیدار نرمه چی بیام کوچه مرد زندگی کنم چه این سوری رو به روستایی چه گازی یه چی داشته بود ما این برگردم بیام خب بچه لایه بیام روستایی رو چنیم با کوچه مرد زندگی کنیم ها چه نظرت سنه وردی کلام وردی از هم خیلی بیان هایی آرومی خواهیم بگم بعد میخوام برم هر دفعه ما وضوعتی گفتیم بره ایسته خم وضوع با داریم هر روز یه روزه کدن همه خبرم دویدو همه خواهی برمه دویدو فقط که نیاز یه همده میداری بو نه خبرم خواستم نبسیم باری تو فکرات چه دیه؟ تو با قشن بشینی باید شاید ایست عصبانی بود و کارل مو و حرفل مو و دست عصبانی بود به خاطر طرز فکر خود خب ولی باید بشینی فکر کنی یه چینی که میتونی ساله و کنارش رها بود هر میرنی تایی واسطه ما برهونه خود خب قشنگ بشی یه رو درو فکر کن منم هر بی منطقی زنم بی رای زنم هر حرفنم بی رابون دو ساعت حق دار ایران رسم نیست و اصلا رسم نی هرچه بیوه باست انده منی تا یه 15 ساله خب رسم باید تغییر بی بو تی تری رسم تا باید تغییر بی بشی فکر بو
قشنگ بشی ستار و اونه خود بشی من تنهایی خود فکر کو او کرا بسی که بیا او کرا بسی که بیا باشه دو همه میام هم زینب هم او کور همه مویم بشی فکر کو من یه حرفه من کوش اشتباه خداحافظ برا به صدامت قشنگ فکرت که بو زینب زینب خوری زینب بیا آبی بود رفت؟ به عمره زینب همونطور که خود گفتی همونطور که نظر خودوی همونطوره ولی می احساسی کنم و تایدل به او حرفه نیزنی یعنی ددله؟ ما به او رفت مجتبا آه می احساسی کنم و تایدل حرفه نیزنی بعد گچه ما گفتم نیام تیتو بهتره دده زینب خم سیرشی بینم فقط به خاطر همین رسمه دیگه نه شاید واقعا نخوان که اینطوری ادامه بده ولی به این رسمت زله شوره و تغییر رسم زله شوره ولی مطمئنم چی تره باید باش حرف بزنی باید خیلی باش حرف بزنی تا خیلی رازش کنی زینب رازیش کنیم که زن بسونه یه طرف دهنش من دست خشه خمونی تا این مجبورش کنیم بگوین حتما با زن آموتنه بسونه هنش خوش با تصمیم بگیر چینه بسونه خوش تصمیم بگیر خوش تصمیم بگیره من نگفتم اجبار زنم مونه بسونه ولی که بخواد تغییر رسم بده خیلی خوب شاید به اون تو بخواد رسم بشنه یه چیده به دینش رسم بشنه و یه رسمل به مرور کم رنگ آبون سنتر برداشته آبون تو مردم آزاد آبون تو و مجتبا ضربه اولین زینه ضربه محکم زینی ما شروع کردیم من این چند روزی که رفتم داخل روستا ایشنفتم که دواره کورال از این روستا اون روستا میخوان این سنتل بردارم خیلی ها داخل روستا که چیده نخوام ولی به اجبار باید چی دروسی کنه شاید از این به بعد درست آبون بسی باید کم کم رسمل تغییر بدیم مردم دامی رسمل آزاد آبون خب ولیسی تا ما برم دور درختل پاچنه کنم زینب تام اموتیلیه لیت سر بزنه حال شده زینب حالم خیلی خوبه مالا من خیلی خوبم این پیشنهادی که به دام به نظرم این طرق قبول کرد تا بشینی تا بشی نبایی نزنید راحت بشی به نظرم این پیشنهاد خوبی بیکرد خشم به نظرم تعدیدش همین نظرش همین بالاخره آدم گناه داره ماجبا نیاز به همدرد داره چه گناهی کرده مثلا رستاخمون رسمه که یکی میرش بمیره یا یکی زینش بمیره اصلا حق عروسی ناره شاید یکی جوونی بود باید تا آخر عمرش اینطوری تنها بمونه همینه اونی که این رسم لونه خیلی بیرم سنگون نشونه وفاداری یه نشونه وفاداری نی نشونه زدکشیه نه یا آدم خشتینا تا آخر عمرش زد میکشه که نشون بده وفاداری آدم بعد یه سال 2 سال 3 سال چند سال در تنها بود ولی با هرچی بود نیازهای همدرد داره اگه قبول کنن خیلی خوب که به تنهایی درانی که یه همدمی داشته بون باشو درد دل شورا بگن زینب یه امراحاتی تریم از بین بریم ولی یک باید حتما مثلا ایگون من روستای به او بخواه زنی بسونه باید یکی یه زنی بسون که من روستای خمو دوباره هم اینطوری هم پیش یا
خیلی سخته انشالله که متن درست کنی بیا بالا یه چی تغییرش بدیم آسونه، یه چی خشو بخوان تغییر کنن سخته. بیا برو این